میدانید چند سال است که از زیارتتان رسیدیم؟ 9 سال است که در این حسینیه به زیارت شما نیامدیم. امروز که ما اینجا نشسته ایم تنها 3000 نفر از 21000 نفر اعضای هیئت‌های مرکزی مدارس و قرارگاه‌های ما خدمت رسیدند. سایر همکلاسی‌هایمان قصه خوردند و اشک. میدانید آقا جان، میدانید مشغله‌هایتان بیشمار است، اما مولا جان، سرور ما به فکر دل ما و همکلاسی‌های ما به بچه‌هایی که نیامدن سلام منو برسونید. اینی که گفتن که این جلسه هر سال برگزار میشه، حالا من نمیدونم تاریخ و اینها شد، اما من حرفی ندارم. هر شما رو بیشتر ببینید برای ما بهتره.